هر چند روز یه بار، گاهی چند ساعت یک بار یه شایعه، یه دروغ، یه حرفی رو یه آدم مشخص یا نامشخصی تو فضای مجازی منتشر میکنه، مردم رو نگران میکنه، ذهن مردم رو خراب میکنه، یه دروغی رو مطرح میکنه، شایع میکنه. این امنیت روانی مردم از بین میره. امنیت روانی یعنی چه؟ یعنی هر روز یه شایعی، یه دروغی، یه حرف هراس افکننده‌ای تو ذهن‌ها پخش نشه. حالا تا دیروز فقط روزنامه‌ها بودن که این کارا رو می‌کردن، حالا فضای مجازی هم اضافه شده. این یکی از وظایف قوه قضاییه برخورد با این مسئله. من شنیدم بعضی گفتن که قانون نداریم. اولا میشه از همین قوانین موجود استفاده کرد، حکم اینو فهمید. نداریدم قانون تهیه کن، سریع چیزای مهم نیست.